رنگ آسمون زمینمون، وقتی دستامون تو دست هم باشه، وقتی تو قلبای هر کدوم ما خوبی ها زیاد بدی ها کم باشه، میشه همراه شما پل بزنیم از سیاهی به سفیدی و امید، با خدایی که نگاهش به شماست میشه آسوده به خوشبختی رسید. دوستان عزیز سلام، یک بار دیگه از لندن و استودیوی لندن ما به صورت زنده در خدمت شما هستیم با یک برنامه دیگه از برنامه همراه با شما. و فکر میکنم سالی جان صدای من و شما نوبتیه هفته پیش و این هفته صدای من، عذرخواهی میکنم بابت گرفتگی صدام. اما امروز نیز در ادامه موضوع تکنولوژی و کودکان با مهمان عزیزمون که در استودیو با ما حاضر هستن در خدمت شما بینندگان هستیم و موضوعی که میپردازیم همون کودکان و تکنولوژی هستش با مهمان عزیزمون خواهر لوئیز مخوف. بله ممنون هوان جان، منم سلام دارم خدمت شما عزیزان. بله فصل سرما هست و صدا گرفتن و سرماخوردگی، امیدوارم که شما عزیزان خاطرتون مکدر نشه از سرفه ها و صدا گرفتن صدای هوان و سرفه های من. اما دوستان عزیز خوشحال میشیم که در طول برنامه با ما همراه باشید. اگر سوالی دارید، نظری دارید، تجربه دارید در رابطه با موضوع برنامه، حتما با ما در تماس باشید. با ما باشید. خب قبل از هر چیز میخوایم که یک سلام علیکی با مهمان عزیزمون خواهر لوئیز مخوف بکنیم و خیلی ممنونیم که دعوت ما رو یک بار دیگه پذیرفتین در ادامه موضوع کودکان و تکنولوژی. ممنونم هوان جان، خدمت شما همینطور بینندگان عزیز سلام عرض میکنم. امیدواریم توجه شما رو هم در این قسمت دوم این برنامه داشته باشیم، همونطوری که با ما هفته پیش همراه بودید امشب هم با ما همراه باشیم بتونیم این مطلب رو به یه جایی برسونیم. ولی حالا که شما مسئله سرفه رو مطرح کردید، هفته پیش سلی بودن، این هفته شما، امیدوارم دفعه بعد من نباشم. نه خواهش میکنم، خداوند واقعا محافظت کنه. خیلی بحث خیلی غنی و در واقع میشه گفت مهمی رو شروع کردین در رابطه با تکنولوژی. و هفته پیش من فقط خیلی سریع اگه بخوام عناوینی رو که خواهر لوئیز اشاره کردن در رابطه با همگیر بودن این موضوع صحبت شد که چقدر این موضوع همگیره و چقدر میتونه برای در واقع تحصیلات در واقع رشد ما در جامعه و کاربرد تکنولوژی برای مصارف مثبت یا حتی گاهی اوقات هم منفی ولی بیشتر برای مثبت مهم باشه و چقدر الان مدارس و جاهای مختلف هم از این موضوع استفاده میکنن، ولی از اون طرف میتونه چقدر خطرناک باشه برای رشد مخصوصا مغز و اون سالهای اولیه زمانی که بچه در واقع رشد میکنه. و فکر میکنم امروز در ادامه این بحث اگه اشتباه نکنم میخواین اول به مضرات این استفاده مکرر و بیش از حد تکنولوژی در واقع اشاره بکنین که خوشحال میشیم ازتون بشنویم. ممنونم. تشویق میکنم بینندگان عزیز قسمت اول برنامه رو اگر ندیدن ببینن که دیگه تکرار مکرر نباشه و ما بریم به خاطر ضیق وقت بریم سر اصل مطلب. ما اصلا من دارم یه 16 صفحه رو میبینم. نه نه ترسی، نگران نباشید، سعی میکنم کوتاه و مختصر بگم اونقدری که مفید باشه برای بینندگان عزیز. ما یه سری صدمات رو نام بردیم دفعه پیش، امروز میخوایم یه خورده تو جزئیات بریم. اولین صدمه ای که این استفاده بیش از حد صفحات نورانی به اصطلاح چیزایی مثل کامپیوتر، رایانه، اینا این به مغز میزنه. ما دو تا ماده غالب داریم در مغز که دو رنگ غالب هستن، بهش میگن مواد سفید و مواد خاکستری مغز. مواد خاکستری مغز جای پروسه اطلاعات هستش و جایی هستش که به اصطلاح قسمت جلوی پیشونی، در قسمتی که گفتیم قسمت ارادی و حرکتی، قسمت احساسی، به اصطلاح تصمیم گیری ها، همه اینها در این قسمت انجام میشه. مواد خاکستری این مغز توی قسمتی که بچه هایی که گفتیم کلمه اعتیاد رو ما به کار بردیم هفته پیش، گفتیم اونایی که معتاد میشن، یعنی اینکه بیشتر از
زمانی که لازم دارن جلوی این سکرین ها هستن، این قسمت مواد خاکستری مغز تحلیل میره. ما سلول های عصبی داریم که این سلول های عصبی حالت درخته، اینطوریه. ما یه ساقه عصب رو داریم و یه قسمت شاخه های عصب رو داریم. این قسمت عصب سفید، مواد سفید نامیده میشه. آنچه که این شاخه ها با قسمت هایی که در ارتباط هستن از طریق الکترومغناطیس، مواد شیمیایی که پخش میشه، هورمون ها، حالا این مدارها و اینها و اون ضربه ها به اصطلاح موج های الکتریکی، اینها همه در این قسمت خاکستری انجام میشه. گفتیم قسمت پروسه اطلاعاته. اسکن ها نشون داده که این قسمت مغز که در واقع قسمت جلویی دو تا نیم کره هستش، ما در اینطوری حساب بکنیم، قسمت جلویی نیم کره، اینا تحلیل میرن و این قسمت گفتیم که ارجعیت ها رو ترتیب دادن، نقشه کشی، سازماندهی، قسمت های اجرایی در این قسمت انجام میشه. ما اسم بردیم که یه قسمتی هست در مغز که گفتیم قسمت پاداش مغزه، قسمت استریتوم، که این دوپامین تو اون قسمت ترشح میشه و این جایی هست که پاداش، یعنی شما اون کار، جایی که یه کاری رو انجام میدید و به خودتون میگید تونستم. این احساسی که ایجاد میشه در واقع نتیجه حس غرور، حس بله، به یک چیزی نایل شدید، یک موفقیتی رو حاصل شدید و این دوپامین، ما کلمه دوپینگ رو در واقع از همین میگیریم که چیزی هست که بیش فعالی در مغز ایجاد میکنه، هورمونی هست که کمش به اصطلاح خیلی کندی ایجاد میکنه در پروسه اطلاعات، زیادش باعث میشه که بیش فعالی در یک قسمت مغز زیاد بشه. چون این بازی‌های رایانه‌ای و چون صفحات کامپیوتری بیشتر با قسمت بینایی و بیشتر با قسمت حرکتی مغز در ارتباطن، اون جاهایی که مربوط به احساساته، اون جاهایی که مربوط به رفتارهای اجتماعیه، راجع به اصطلاح حرکت بدن رو بخونن، اینها این به اصطلاح صدمه میبینه. و علاوه بر این ما یه قسمتی داریم در مغز که تو قسمت گیجگاهی دو تا قسمت نیمکره ما یه جایی داریم به اسم انسولا که این در واقع مربوط میشه به قسمت احساسات و ترحم و به اصطلاح همدردی و اینها. و اسکن باز نشون داده که این حرکت بدنی و این تشخیص و شناخت احساسات در مغزهایی که در حال رشد هستن، بچه هایی که در حال رشدن، این مغزشون در این قسمت کار نمی کنه مثل عضله‌ای که باید نرمش داشته باشه، اونقدر چون ازش استفاده نمیشه این یه حالتی منفعل میمونه در چیز، نشون داده این رو. و این قسمت مغز در قسمت چیز در واقع اون عمق و کیفیت روابط رو مشخص میکنه، کمکمون میکنه ما عمق یه رابطه رو بفهمیم. باز میگم این قسمت صدمه میبینه و همینطور ما گفتیم قسمت سفید، ماده سفید رو گفتیم، این قسمت ساقه سلولای مغزی، اون نرون به اصطلاح، اینجا هرچی چاق و چله تر باشه، هرچی چربی بیشتر روش باشه، در واقع به یادگیری کمک میکنه. اینجای این سلولای مغزی هست که ما رو با بقیه، یعنی مغز رو با بقیه اندامهای بدن مربوط میکنه و اینجاست که در این به اصطلاح ماده سفید هست که ما ارتباط تو خود اون لوب که میگن قسمت‌های بخش‌های از یک نیم کره و همینطور ارتباط بین دو تا نیم کره، نیم کره چپ راست، راست به چپ، اینها همه از طریق مواد سفید انجام میگیره. این صدمه ای که در قسمت مواد سفید اتفاق میفته در واقع لاغر میشه، این که لاغر میشه اون یک پارچگی ماده سفید مغز رو اختلال بهش وارد میاره و این باعث میشه که سیگنال های مغزی کند، چون گفتیم به بقیه بدن مربوط میکنه این قسمت، در واقع سیگنال های مغزی کند میشن. حالا من یه سوال جزئی میخوام اینجا بپرسم. خیلی از مادران ایگانی به بچه هاشون بادام و گردو از این چیزا میدن که
این بهتر کار بکنه. آیا این تغذیه مهم هست؟ تأثیری هم داره. تأثیر داره تغذیه، ولی شما قوت تغذیه رو نگاه کنید با قوت اون ساعاتی که این اشعه این صفحه داره به مغز وارد میکنه. چون که حرکتو، چون که بینایی بیشتر اینجا فعاله. هفته پیش گفتیم که از نظر تمرکز در یه جای کامل متمرکز میشن نسبت به جاهای دیگه ناآگاهی هستش یا عدم انفقدان آگاهی کامل هست اونجا. اینه خیلی هم از فکر استفاده نمیشه. تغذیه یه چیزیه که ما یه غذایی رو میخوریم شما میبینید یه قرص ویتامین C مثلا شاید 70 تا پرتقال در یه چیز متمرکز بشه. اون شدتش تراکمش بیشتره، ولی یه پرتقال که میخورید خب اون میزان ویتامین C که میگیریم به اندازه یه قرص نیست. مسئله سر اینه که تغذیه تأثیر داره. از جمله شما مسئله گردو و بادام و اینا رو گفتید که خیلی خوبه به خاطر اینکه سلنیوم دارن اینا، زینک توشون هست، روی فلز روی هست، کمک میکنه، ولی میزان کمکی که میکنه به اون شدت نیست که بخواد جلوی این تخریب ها رو بگیره. واقعیت امرینه. ما خب شکر، مواد قندی چیزی هست که خیلی توصیه میکنیم حتما پدر مادرها مواظب باشن بچه‌ها رو زیاد با نمک، با شکر و مواد رنگی زیاد آشنا نکنن، با فراورده‌های گوشتی زیاد آشنا نکنن. گوشت، خود گوشت رو به اصطلاح بدن به بچه تا اینکه یه چیزی مثل کالباس و سوسیس و اینا بردارن بدن یا هم از این چیزا. اینکه تغذیه تاثیر داره، بله. و یکی از چیزهایی که دفعه پیش عنوان کردم گفتیم اون ضخامت لایه بیرونی مغز نازک میشه، این کاهش پیدا میکنه. این نشون میده که یعنی این کاهش یعنی تضعیف شناخت، تضعیف یادگیری، مخصوصا در نوجوانان. مخصوصا در نوجوانان این لایه برون لایه مغز خیلی مهمه که ضخامت خودش رو داشته باشه. پروسه اطلاعات کم میشه، پروسه اطلاعات کم بشه، پیام های عصبی درست انجام نمیگیره، به اصطلاح اون قسمت دوپامین مغز بیش از اندازه ترشح میشه و این یک اختلالاتی خودش ایجاد میکنه. و این مسئله گفتیم که هورمونی هست که از طریق هیپوتالاموس این ترشح میشه، مربوط میشه به حتی شیرینی خوردن، یعنی فقط اعتیاد به مواد، ببخشید، به صفحه های کامپیوتری نیست، بلکه شیرینی خوردن زیاد حتی این قسمت رو زیادی فعال میکنه. یا اینکه بعضی از بازی ها هستن، لزومن هم این بازی ها رایانه ای نیستن، ولی یه تکنیک و جوری هست که به اصطلاح بیش فعالی ایجاد میکنه در این قسمت، در اون عصب های دریافتی و ناقل. ما یه سری عصب ها هستن که اطلاعات رو دریافت میکنه، یه سری هست که از طرف از مغز به اصطلاح پخش میکنه. تو اینها یه مقدار اختلالات ایجاد میشه. به طور کلی میخوام بگم که صدماتی که در قسمت جلویی نیمکره میزنه بیشتر از قسمت، چون ما قسمت جلوی مغز به اصطلاح از این قسمت بالای ابرو حساب بکنید تا این قسمت، این قسمتی که قسمت آگاه ما هست، قسمت شناخت، قسمت احساسات، این قسمت‌های دیگه عمره، اون فرق میکنه. قسمت‌های دیگه در رابطه با موزیک و ریاضیات و چیزای هندسی به اصطلاح سر و کار داره، مفهوم داره، ولی قسمت جلوی مغز شناخته و قسمت رفتاری آگاه ما هست. وقتی اینها، این قسمت آگاهی شناخت مختل میشه، 100% اختلالاتی ایجاد میکنه. گفتیم که بیشترین رشد در 3 سال اول هست. این خیلی مهمه که از طریق چشم به چشم، از طریق لمس، و یک گریزی بزنم به اینکه ما رو پوست ما، ما یه سری سلسله اعصاب داریم که این سلسله اعصاب علاوه بر اینکه با لمس ما گرما رو حس میکنیم، دست رو میکشیم عقب، خب بعضی این حرکات عکس العمل ایجاد میکنه در ما، چیز تیز، گرما، سرما در پوست عکس العمل ایجاد میکنه. اما یک چیزی که بهترین عکس العمل رو ایجاد میکنه تماسه، حتی یه دست رو سرشونه گذاشتن یا یک بغل کردن، یک نگاه قشنگ کردن، اون مبادله نگاه محبت پدر مادر با بچه و برعکس، این خودش نوع خاصی
عصب‌های خاصی رو فعال می‌کنه که خیلی در اون حس خوبی، در حس بهبودی بچه، حس امنیت، حس اعتماد به نفس و ابتکار بچه اثر می‌ذاره اینها. ولی در کل اگر ما بخوایم جمع‌بندی بکنیم صدماتی رو که به اصطلاح به مغز در حال رشد این مسئله میزنه، زود خشمیه، اون انفجارات خشمی که الان ما میبینیم حتی بچه های کوچیک. ما نمونه هایی رو بینندگان عزیز از طریق ایمیل یا تلفن تماس گرفتم با هم، اینو گفتن که بچه همون خودشو میزنه، بچه موهای خودشو میکشه، خودشو میزنه و این هی سن داره میاد پایین، چون این زود خشمی ها، این انفجارات احساسی مربوط میشه به اینجور چیزا. ممکنه لزومن حالا سکرین نباشه، شاید شیرینی بی اندازه باشه یا رنگ غذا، در حال یه سری اینطور حتی شاید باختن بعضی از بازیایی باشه. بله. که اون باز مربوط میشه به دوپامین، چون حس موفقیت، من که این به این نقطه نرسیدم، این خسارتی که در خودم حس میکنم، این خودش یه ایراداتی ایجاد میکنه. در حال بچه ها خیلی دمدمی مزاج میشن، بیقرارن، گاهی وقتا حتی حرف که میخوام بزنن چون خیلی تمرکز کردن روی حرکت و صدا و نور و اینا، میبینیم که جملات، مثلا یه بچه ای که 3-4 ساله دیگه انتظار داریم ما یه جمله کامل رو بتونه درست در حد درک خودش عنوان کنیم، میبینیم جسته گریخته هستش، ناگسسته است گاهی وقتا. حالا یه روانشناسی میان صحبتتون خیلی جالب بود، میگفت که موقعی که یک تصویر غیر واقعی توی بازی ها داده بشه، میگفت حتی در رابطه با کارتون هایی که ساخته میشه، بله، موقعی که مثلا یک گوسفندی مثلا خیلی سریع میاد میدوه یا میپره اینا، و میگفت این چیزی نیست که در حالت عادی انجام میشه. پس موقعی که شما اون بچه ها باغ وحش هم میبرین، انتظار داره که اینجا الان یه عملیاتی انجام بشه. پس موقعی که انجام نمیشه، اون دنیا براش خیلی خسته کننده است. پس ترجیح میده برگرده به همون دنیایی که بود که این مسائل خیلی انجام میشه. و این خودش پس یک پرسپشن خیلی اشتباهی میده. بله. در 3 سال اول گفتیم 80% مغز از نظر سایز رشد میکنه. تو اون 3 سال اول تطبیق واقعیت با به اصطلاح اون مجازی، تصویر مجازی که میبینن، بتونن اینو با واقعیت زندگی تطبیق بدن، نمیتونن. وقتی 3 سال اول صورت گرفت، این 80% سایز مغز کامل شد، 80%، 2 سال طول میکشه بعد از این. یعنی در سن 5 سالگیه که در واقع تا حدی بچه میتونه دنیای واقعی رو درک کنه با دنیایی که روی کارتون داره میبینه. و گفتیم دفعه پیش که دو بعدیه این نگاه کردن، تماشای اینها، ولی ما برای اینکه درک کنیم فعلا 3 بعدی، حالا بگذاریم که بحث بر اینه که ما 9 بعدی داریم، 10 بعدی داریم، خب این در چیز هالوگرام بله اتفاق افتاده و فیزیک کوانتوم و در واقع دنیای فیزیک اینو ثابت کرده. بست. ولی در حالت واقعی حساب بکنیم، ما 3 بعدی برای بچه احتیاج داره 3 بعدی ببینه. و ببینید، برای اینکه یه توپ توی فیلم یه توپ پرت میشه، یعنی تو دنیای واقعی که اینو نمیبینه، این نمیتونه بچه بدن خودش رو مطابق با باید یک فرمی بگیره بتونه توپ رو بگیره یا بخواد توپ رو پرت کنه. دنیای واقعیه که این بچه یاد میگیره تعادل خودش رو روی یه پا، روی دو پا، چطور بتونه در جهت حرکت بدن خودش رو تطبیق بده. دیدید این گلرا تربیت میشن و این میخونه که الان این فوتبالیست به کدوم سمت میخواد بزنه و اکثرا گول میزنن هم دیگر رو. بازی بدن رو جوری تطبیق میدن انگار میخوام به طرف راست بزنیم ولی به چپ میزنن، برای اینکه اینو در دنیای واقعی یاد گرفتن. بچه‌ای که تو 3 سال اول تماما با دنیای مجازیه، و قابل توجه بگم که حالا حتی آمار نشون داده که 50% بچه‌های 6 تا 9 سال بیشترین میزان وقت رو اینترنت دارن میگذرن. حالا اینو گریز زدیم به این آمار، ولی میخوام اینو بگم وقتی که دنیای واقعی کم در اختیار بچه هست، یعنی در واقع هر 1 ساعت جلوی سکرین نشستن به معنی 1 ساعت دور از تماس بدنی، دور از دنیای واقعی. ما حالا میگیم 1 ساعت، امیدوارم 1 ساعت باشه و متاسفانه باید بگم این ساعت هی بیشتر و بیشتر داره میشه. و خب علاوه بر همه این وابستگی های اینطوری که به مرور داره
یک سری اشکالات رفتاری، مشکلات رفتاری در بچه‌ها ایجاد می‌کنه. علاوه بر اینها ما چاقی مفرط رو داریم می‌بینیم در بچه‌ها. بچه‌هایی که کلسترول بالا دارن، کلسترولی که برای سنین بالاست، ما می‌بینیم یه بچه کلسترول بالا داره. یا اینکه حتی بیماری قند، دیابت در بچه‌های کوچک دیده شده الان و بیشتر از هر عصری در واقع در دنیای انسان تاریخ بخوایم حساب بکنیم، ما الان بیشترین چاقی‌های مفرط رو داریم در بین بچه‌ها و ما در واقع نسلی رو داریم وارد اجتماع می‌کنیم که از نظر حرکت بدنی، ببخشید اینو میگم، در تنبلیه، در اون یک مود میگن، در یک فاز، در فاز تنبلی فقط میخورن و بازی، بله، فیزیکی قرار داره. البته دفعه پیش باز گفتیم این خاص بچه‌ها فقط نیست، صدماتی به بزرگسالا هم میزنه، ولی چون مدارها، اون سیناپسای مغزی شخص بزرگسال به یک نقطه رسیده که تکامل رو داره، اون صدمات ممکنه در یه جاهای دیگه، در حالا صحبت بحث امروز نیست، ولی از نظر احساسی و از نظر جدا شدن از محیط در این قسمت ها اثر میذاره. البته خب ما منکر این نیستیم که استفاده از این ابزار یک مقداری کار پدر مادرها رو راحت تر میکنه. شما دفعه پیش اسم بردی، گفتی صدا خاموش کنه، یه مقداری حتی این ادعا که آموزشی باشه باز حتی رد شده، علاوه بر این که حالا ساکتشون میکنه، ولی نشون داده که برای یه دوره که رو هستن تو اون یه ساعت دو ساعت روشون، یعنی متمرکزن، ساکتن، برای اینکه تمام توجه روی بازیه یا روی حالا هرچی، روی این قسمته. اما به معنی اینکه این ساعت ازشون گرفته میشه، بیرون هستن، یک سری مشکلات به اصطلاح دمدمی بودن و گفتیم سر و صدا و بیش فعالی و اینها هستش که در واقع طولانی تر میکنه مشکل رو. حالا میگن آموزشیه، ولی اسکن ها نشون داده که مغز میگیره اطلاعات و نگه میداره. همین این چیزا اگر حتی آموزشی هست، اگر زمان محدود نداشته باشه، این طولانی باشه، این زمان فقط اطلاعات تو مغز نگه میداره و مغز خاصیتش هم اینه، وقتی یه زمانی این اطلاعات شورت ترم میگن، کوتاه مدت داریم و دراز مدت داریم، در قسمت دراز مدت کمکی نمی کنه. در اون قسمت تفکر عمیق، منظور ما چیه تفکر عمیق؟ تفکر عمیق یعنی شما اونقدر فکر کنید تا یه چیزی رو بفهمید. این چیز رو میدن دستتون، طرز استفادهش، شما اینقدر روش فکر میکنید و باش ور میرید، یاد میگیرید، درک میکنید، اون رو میشناسید. این میشه تفکر عمیق. حالا میتونه دستگاه باشه، میتونه رابطه باشه، میتونه حتی در محیط زیست چیزایی رو ببینن و اینقدر دقیق فکر کنن. در مورد تمرکز بچه، پدر مادرها میگن که خب اون دو ساعتی که اون تو هست، خب متمرکزن بچه ها. واقعیت امر اینه که این تمرکز، بیشترین اختلالات تو تمرکز ایجاد میشه، چون روی دستگاه متمرکز شدید، ولی سر کلاس متاسفانه. یک کلمه جالبی داریم، یکی از شعرهای ایرانی میگه که وجود حاضر و غایب، در واقع جسمشون حضور داره ولی حواس پرتی هستش. بله، و دفعه پیش گفتیم که تکنولوژی باید ابزار باشه، بار نباید باشه، خطری برای سلامتی نباشه. بغل کردن، چشم تو چشم با بچه در تماس، به اصطلاح ارتباط دیداری چشم تو چشم ایجاد بکنن، و توی برای زیر 3 سال اگه چیزی رو میخوان آموزش بدن، خودشون بشینن با بچه، اینها خیلی تاثیر داره. و آمار نشون میده که به طور متوسط مادری که با بچه زیر 3 سالش باش، تنها از تو خونه بدون اینکه این تصاویر رو ببینه، 940 کلمه در 1 ساعت با بچهش ارتباط کلامی داره. ولی وقتی که بچه جلوی حالا کامپیوتر یا تلویزیون یا حالا هر چی که هست، این کامل به زیر 770 بار به اصطلاح میفته، و این نشون میده که هرچه کمتر ارتباط، مسائل زبان، انتقال زبان، انتقال احساسات به اصطلاح کمتر میشه. البته ما منکر این نیستیم که کامپیوتر برای یادگیری چقدر اثر داره. گفتیم برای زیر 3 ساله که باید یه مقدار مواظب باشیم، و اگه میتونیم تا 5 سال، ولی بعد اون وقتی که وارد کودکستان شدن، خب
احتیاج دارن بدونن. و جالب اینه که الان خب خدا رو شکر درسته تکنولوژی گفتیم برای تسهیلات ما به اصطلاح تسهیلات زندگی، برای راحتی زندگی و برای آموزش کمک بوده، اما از اون سر ما میتونیم از خود تکنولوژی استفاده بکنیم برای کنترل تکنولوژی، برای مدیریت تکنولوژی. که این البته اگه حتی الان نمیدونم ایران چطوره، ولی میدونم اینجا اگه پدر مادرهای بچه هاشونو که اون سالهای اول میبرن مدرسه، اگه ندونن چطور این سیستم های ایمنی رو تو کامپیوتر بذارن، حتی آموزش رایگان میدن به پدر مادرها که شما چه سیستمی رو بذارید، چه به اصطلاح کارهای ایمنی انجام بدید که بتونید بچه هاتون رو محافظت بکنید. درسته. خیلی هم ممنون بابت این توضیحاتی که داره. مطمئنم که برمیگردیم و میتونین در واقع تکمیل بکنین مسائل رو. اما میخواییم که یک سری بزنیم به سالی عزیز و ببینیم که در اون قسمت استودیو حال ایشون چطوره. من حالم خوبه، خدا رو شکر، ممنون. دوستان عزیز برمیگردیم تا چند لحظه دیگه با سوالات و نظرات شما خوبان با ما باشید. اگه این نباشه من خیلی نمیدونم چجوری باید باشه. خدا برد برای مردم ایران خیلی پیامان خوبیه، خیلی یعنی دوچه هایی پیدوده الان برمی شروع کنم مردم خیلی پخش محدود شده، نمیتونم با مسیح آشنا بشن. دوستان عزیز همچنان در خدمت شما هستیم در ادامه بحث کودکان و تکنولوژی. همونطور که میدونین قسمت دوم این موضوع رو با شما هستیم. هفته گذشته مقداری صحبت شد و امشب هم قرار هست که بیشتر صحبت کنیم و خواهر لوئیز هم صحبت‌هایی رو ارائه دادن. ممنون میشیم که شما هم با ما در تماس باشید و در بحث ما شرکت کنید. اگر سوالی دارید، نظری دارید، تجربه‌ای دارید، حتما با ما در میون بگذارید. راه‌های ارتباطی با برنامه رو یک بار دیگه علی‌رغم اینکه بر روی صفحه گیرندتون دارید دائما میبینید، باز هم خدمتتون میگم از طریق فیسبوک همراه با شما میتونید مسیج بدید یا اینکه کامنت بذارید و همچنین از طریق وایبر، تلگرام، تلفن‌های برنامه، اسکایپ و ایمیل آدرس همراه با شما میتونید مستقیما در تماس باشید. از طریق تلفن‌ها و وایبر میتونید بیاین بر روی ایر و اگر صحبتی دارید رو ارائه بدید. و خلاصه تمامی این راه ها باز هست، تمامی راه های تکنولوژی. این اسکرین هم روبروی منه، البته یه مقدار فکر می‌کنم مضر باشه برام که دارم ساعت‌ها در طول هفته من نشستم و فکر می‌کنم باید یه پول اضافه بگیرم برای این قضیه، چون که داره روی فکر و روان و مغز منم تاثیر می‌ذاره. جبران خسارت باید بده. منم زیر 3 سالم. خیلی خوش آمد میگم خدمتتون خواهر لوئیز و بحث داغمون رو ادامه میدیم. همونطور که اشاره کردین برای منم فکر کنم تاثیر برای بزرگترها هم تاثیر منفی میتونه داشته باشه. داره. وقتی زمان زیادی رو پای کامپیوتر و این صفحه در واقع اسکرین میگذرونیم، چه تلفن، تلویزیون، تلفن، البته تلفن هم بله اسکرین هم. و همچنین کامپیوتر، تبلت میتونه مضر باشه. نورشه که خیلی چیز میکنه، صدمه میزنه و اختلالات خواب ایجاد میکنه. بله. الان مشکل بیخوابی پس من مشکل بیخوابی شده. مشخص شد. غیر از اینکه بچه کوچیک دارم، صد سون پارس بدونن که مشکل بیخوابی من به خاطر نشستن پای اسکرینه. خب آن شما چی؟ شما مدعی چیزی نیستی؟ چون تصویتون رو سیاه کنه. خب خالص با اجازت من برم سراغ سوالات. سوالاتی هم از هفته گذشته باقی مونده و من سوالات رو برای شما بخونم و امید خدا شما هم جواب بدیم. روزیتا پرسیده که سوالی که مطرح هست اینه که بچه‌ها خیلی تحت تأثیر دوستان خود قرار میگیرن و دوستانشون از آخرین بازی‌ها و تکنولوژی اونها رو باخبر می‌سازن و این والدین رو تحت فشار قرار میده. در رابطه با تاثیرپذیری از دوستان در این زمینه چه صحبتی دارید؟ بله، ما به این نکته هفته پیش اشاره کردیم، گفتیم خیلی وقتا انتخاب بین خوب و بد نیست، بلکه بین بد و بدتر و بدترینه. این که بچه‌های همسن و سال تو مدرسه با همدیگه مبادله اطلاعات در این چیزا میکنن هیچ شکی نیست و گفتیم که سازمان‌های تجاری، سازمانی سازنده این بازی‌ها، اینها این سنین رو به اصطلاح تحت هدف قرار میدن برای اینکه از طریق اونها میتونن پدر مادرها رو مجبور بکنن برای خرید این چیزا.
ببینید استفاده از تکنولوژی در کنه خودش بد نیست. بله. چه ببینید ما یه اطلاعات داریم و چگونگی اطلاعات داریم. هفته پیش مسئله محتوا رو ما مطرح کردیم. اشکالی نداره از تکنولوژی استفاده بکنیم برای اینکه خیلی تسهیلات آورده و خیلی کمکمون هم هست از نظر خیلی چیزا، از جمله چیزهای آموزشی، ولی اینکه به بچه‌هامون یاد بدیم و اینها رو دقیق بهشون بگیم که چقدر میتونن ازش استفاده کنن، خودمون روی محتوای این برنامه‌ها، این بازی‌ها کنترل داشته باشیم، باهاشون بشینیم بازی بکنیم و اگر جاهایی رو که حس میکنیم برای سنشون مناسب نیست، اگر اون رابطه‌ای که با فرزندامون داریم محکم باشه، اگر رابطه کاملا بر بنیاد درستی گذاشته بشه، روی زور و به اصطلاح پدر مادر زور بگم بچه حتما اطاعت بکنه، روی همچین رابطه نباشه، در واقع میتونیم خوب سرمایه گذاری بکنیم روی اطاعت بچه. بچه اگه مطمئن بشه که دوستش داریم و برای حفاظت از او ما داریم کنترلش میکنیم، هیچ اشکالی نداره اینو توضیح بدیم براش. بچه ها درک میکنن این رو، حتما درک میکنن اگر درست گفته بشه، چطوری گفته بشه و این اطلاعاتو چطوری به خوردشون میدیم، عکس العمل خوبی رو نشون میدن، در این مورد میتونن کمکمون هم بکنن. ممنون. اتفاقا سوالی رو داریم در این راستا که دوستی گفتن که اگر کودک مایل نباشه از ساعات خواب یا میزان ساعات تلویزیون تماشا کردنی که ما براش تعیین کردیم تبعیت کنه، میتونیم از روش‌های تنبیهی برای وادار کردنش استفاده کنیم؟ تنبیهی چی باشه؟ اگر تنبیهی این هستش که با کمربند به جون بچه بیافتید، نه، 100% نه. با صدای بالا، نه. با کتک زدن، نه. با استدلال باید شما، بچه باید بدونه. ببینید ما البته سن بچه مسئله است، ما یواش یواش بچه ها رو از خودمون مستقل میکنیم. اگه در سنین پایین هستن بچه باید بدونه تو خونه رئیس کیه. ولی این سنی معمولا تا سنین 12 اینطورها که به اصطلاح قبل از بلوغه بچه انتظار میره اطاعت بکنه. بعد از اون ما یواش یواش کنترل رو کم میکنیم. یعنی تا قبل از اون ما میتونیم در واقع اون رو وادار کنیم، ولی این کنترل ما به این صورت هست. من هفته پیش گفتم برای بچه‌هامون، ما گفتیم مینوشتیم. بله. بچه باید یک قوانینی براش وضع بشه تو خونه. و این قوانین نباید با خشونت و با زور و با اعمال زور به اصطلاح برای بچه اجرا بشه، ولی براش وقتی توضیح بدیم، مخصوصا بچه بدونه اگر نیت و انگیزه ما حفاظتشه و محبتی ریشش از محبتی که از دل مستر چشمه میگیره، بچه همکاری میکنه. البته ما همیشه میگیم این چیزا نسبیه. خیلی از بچه ها هستن که پار میکنن توی کفش و چیزه، ولی در حال پول دست پدر مادره، این یه پولیه که باید خرج بکنن و بدن. و وقتی بچه بدونه که حتی با لگد زدن به دیوار و نمیدونم جیغ کشیدن و داد و فریاد و درو بکوبه و فلان و اینا کماکان به هدفش نمیرسه، خب آروم میگیره. من یه نمونه از چیز خودمون بگم. ما که اومدیم این کشور، خب اینجا رسمی که برای جشن تولدا بچه ها میگفتن که بخوابیم خونه های هم دیگه، شب رو بمونیم. من از همون اول به بچه‌هامون گفتم که مطلقاً جز دو تا خانواده که من 100% بهشون اعتماد دارم، به غیر از این دو خانواده شما هیچ جا رو حق ندارید شب بمونید. وقتی این تولدها شد و این چیزا شد، اینا خیلی گریه کردن و خیلی اصرار، ماما بچه فلانی میره، اینک هست اونک هست و فلان. گفتم ببین، من ماما یا بابای اون بچه‌ها ما نیستیم، ما شما بچه ما هستید. تا ساعت خاصی رو بهشون میگفتیم که اینجا هستید، حتما هم شماره تلفن اون خانواده رو باید میداشتم، خودم باید میبردم، خودم برمیداشتم و به اون خانواده هم میگفتم فلان ساعت من میام، بچه‌م حاضر باشه ورش دارم. اوائل اینو گریه میکردن تو ماشین، من خوب یادم دخترم دراز میکشی لگت بزد به این در و چیز، شما دوستم ندارید، من رو نمیدونم نمیذارید با دوستان باشم و فلان و اینا. چند بار وقتی این تکرار شد و وقتی دید نه، ما از موضع خودمون پایین نمیاییم و نه دعوا داریم نه هیچی، نه پایین نمیاییم، و چون دوتامون با هم دیگه متحد بودیم در این تصمیم، بعد یه مدت اصلا دیگه خودش نمیومد بگه به ما، ماما تولد فلانیه میرم فلان روز برام هدیه بخر مثلا
دیگه این مطمئن بود که سر ساعت برش می‌داریم و یه چیزی بود دیگه یاد گرفت، دیگه میدونست که لگد زدن تو ماشین و نمیدونم گریه و آره که این چیزا دی تأثیری نداره. باور کنید خیلی آروم گرفت، یعنی آروم گرفت، پذیرفت. حالا یه مدت فکر میکرد که محرومیته، ولی وقتی بزرگ شد، من نامه دارم از هر دو تا بچه‌ام که یه نامه نوشته تو مدرسه برام پست کردن. باور کنید اینو جدی میگم که نوشتم ماما چقدر ممنونیم از شما، از بابا و ماما که اجازه ندادید ما قاطی زندگی خصوصی بچه های دیگه بشیم. باور کنید. و وقتی که من دارم، من هم از پسرم دارم، پسرم البته خیلی بزرگتر بود نوشت، ولی دخترم 13 سالش بود، نامش رو نگه داشتم الان که تشکر کرده بود از این که بعضی جاها رو اجازه ندادم بره. چقدر خوب، بله. چقدر عالی، بله. و پس همونطور که شما گفتی این دیسیپلین پدر مادر خیلی مهم هست، این که وقتی نگفت یا نه نگو یا اگه گفتی دیگه سر حرف باید، بله. با لگد زدن و گریه کردن و پافشاری کردن تسلیم نشیم، بله. چون اونطوری دیگه هنامون به قول معروف دیگه رنگی نخواهد، بله. داشت. بله، کلام خدا میگه که حقیقت رو با محبت بگو. این دقیقاً اصل کتاب مقدسه. این میتونیم ما در تربیت بچه‌هامون میتونیم اینو استفاده کنیم. محبت اسلحه قویه. کلام خدا میگه حقیقت رو با محبت بگو. ممنون، مرسی. خاله لوئیس، برنامه امشب ما در رابطه با کودکان و تکنولوژی هست، اما دوستان بزرگسال ما هم سوالاتی پرسیدن. محمود پرسیده که میخواستم بدونم این فضای مجازی که در گوشی ها هست از جمله خود بنده آیا ممکنه که باعث لطمه خوردن و وابستگی باشه؟ آیا باید داشته باشم یا باید پاک کنم؟ آیا برای یک ایماندار بودن در فضای مجازی اصولی هست یا خیر؟ من فقط در تلگرام و لاین هستم، لطفاً راهنماییم کنید. خب خیلی از مشتری های پروپا قرص این چت روم ها و سایت های مجازی و اینا اکثرا بزرگسالان هستن. هفته پیش گفتیم که حتی فیسبوک یک حد سنی داره. بچه ها در هر سایت مجازی که نمیتونن وارد شن، مخصوصا با این ابزارهای ایمنی که الان مسدود میکنن، خب برای بچه هاست. اما بزرگسالان این محدودیت رو ندارن. این دیگه بستگی به حکمت خود شخصه و بلوغ فکری شخص. وقتی که ما از 24 ساعت خودمون ما بشینیم حساب بکنیم، منهای ساعت خوابمون، منهای ساعت کارمون سر کار، ما چقدر این وقت رو میدیم به تماشا یا شنیدن یا حالا هر چیزی؟ خب انصافا بشینید فکر بکنید آیا اعتیاد ایجاد نمیکنه؟ ما یه لیوان چای میخوریم، دو روز پشت سر هم میخوریم، سه روز پشت سر هم میخوریم، اعتیاد ایجاد میکنه، چه برسه که حالا چای خوردن خودش همش چند دقیقه است. اگر یه چیزی مثل این میتونه این عادتی رو ایجاد بکنه، یا سیگار کشیدن یا هر کدوم اینها عادته، ما گفتیم جایی رو در مغز ما فعال میکنیم، جاهای دیگه منفعل میمونه. بنابراین چه بزرگسال چه بچه ها همه دچار صدمه میشن. حتی موقعی که این تلفن های به اصطلاح دستی اومد، اوائل من خوب یادمه که میگفتن اینهایی که باتری قلب دارن، اینهایی که به اصطلاح حتی سمعک اینا دارن، استفاده از اینها باید محدود بشه. الان خب روی این صفحات کار شده یه مقدار، تا اونجایی که تونستن به اصطلاح جلوی صدمه رو دارن سعی میکنن کمتر و کمتر بشه، ولی این صدمه در هر حال تو قسمت سره. ما چون داریم میبینیم و میشنویم، این قسمته، اینجامون کاری نداره، دست و پامون نیست، ما قسمت سر و مغزه. چون هم مال عصر جدیده، نهایتاً این صدمات میوه خودش رو به اصطلاح 20 سال بعد 30 سال بعد خودش رو نشون میده. اکثرا ما میبینیم با اینکه این سرعت تکنولوژی انقدر بالا بوده، ولی کاهش داشته در مثلا اون آمار میبینیم که کاهش در چیزای روابطی بوده، در چیزای رفتارهای اجتماعی بوده. ما بزرگسالا رو میبینیم در جمع هستن، ما مهمونی رفته بودیم، هر کدوم دیدم از جمله خود میزبان، هر کی یه آیپد یا یه چیزی گذاشت، من یهو برگشتم گفتم به شوهرم، گفتم لطفا سویچ ماشین رو بده منم برم پایین چیزمو بیارم، آیپدمو بیارم. گفت
آیپد تو میخواید چیکار؟ گفتم بله، احساس میکنم از قافله عقب افتادم، برای که هر کدوم یه چیزی گرفتن جلو. و این جالب بود، ما برای ملاقات چیز کلیسایی بوده، برای یه سری جوانان جلسه کلیسایی. آره، و یعنی احساس کردم نه، این چیز خوبی نیست. حالا اگر من نوعی، چقدر افراد خیلی بالغتر و به اصطلاح بهتر از من اینو متوجه میشن. خیلی شدید شده این مسئله، متاسفانه. دقیقا من همین امروز تقریبا یک ساعت و نیم پیش نشسته بودیم و خیلی اصلا ناخودآگاه، هیچ کاری هم نداشتم، داشتم همینجا هی نگاه میکردم به موبایلم، 10 بار رفتم تو فیسبوک، 100 بار رفتم تو ایمیلم، 100 بار رفتم تو وایبر، بعد گفتم من هم چی کار میکنم و هیچ چیزی هم، هیچ اتفاق خاصی هم نیفتاده بود، هیچ چیزی هم جدید، یعنی دائم شاید بگم در عرض 1-2 دقیقه من دائم تو اینا بودم. بعد یه دفعه خودم انداختم گوشی رو و گفتم این از من دورش کنی، احساس کردم مثلا حالم داره بد میشه انقدر من دائما با این دارم. یه سیستمی هست در این ابزارها که قسمت ستینگ این چیز، حالا این بگم این چه مطلبیه که حقیقتا خیلی ملموسه. تو قسمت سیتینگ، قسمت نوتیفیکیشن رو اکثرا بزرگسالان اونجا رو فعال نگه میدارن. این چی کار میکنه؟ شما تو اینستاگرامی، تو توییتری، تو فیسبوک هستید، نمیدونم ایمیل، تلفن، مسیج، اسمس و همه اینها هرچی میشه یه صدا میاد. حالا اینجا ایمیل دارید، اونجا، حتی اگر تو جلسه نشستی، جلسه کاری تجاری، این وقتی که روشن نوتیفیکیشنش، این مرتب شما رو، حتی اگر نخونید، به محض اینکه صدای بز شنیدید یا اینکه چشتون افتاد به صفحه تلفنتون و دیدید که ایمیل داره یا چی، حتی خط اول رو وقتی میخونید با اینکه نخوندید، همین این فکر که الان فلانی بهم ایمیل فرستادی یا فلان کسی اس ام اس داده، از نظر احساسی شما درگیر شدی. درست. نه از اون جلسه چیزی میفهمید، نه از این یکی چیزی فهمیدی. این در واقع اتلاف وقت. دقیقاً. و این مغز ما درگیر میشه از نظر احساسی با این مسئله. بله، کاملا موافقم با شما. دوستان عزیز، شما هم اگر نظری دارین در رابطه، اگر تجربه دارین، چه خودتون چه فرزندان، مخصوصا در رابطه با فرزندانتون، اگر مشکل دارین با این قضیه که واقعا چجوری میتونین کنار بیاین و تا چه حد میتونین این وسایل رو در اختیار فرزندتون قرار بدین، و یا اینکه کی باید واقعا دیسیپلین داشت و وسایل رو از اونها گرفت، خوشحال میشیم شما هم با ما در تماس باشید، در بحث ما شرکت کنید و سوالاتتون، نظراتتون، تجربیاتتون رو با ما در میون بگذارید. یک چیز دیگر رو فراموش نکنم که به شما بگم که حتما درخواست‌های دعاتون رو بفرستید تا در آخر برنامه برای شما دوستان خوب در دعا باشیم. با هم بریم یک موزیک ویدیو زیبا ببینیم و بشنویم و برگردیم در ادامه صحبت ها. میپرستم من تو را ای خدای مهربان، میپرستم من تو را با تمام قلب و جان، میپرستم من تو را ای خدای مهربان، میپرستم من تو را با تمام قلب و جان، میپرستم من تو را، میپرستم من تو را، میپرستم من تو رو با تمام قلب و جان، میپرستم من تو رو ای خدای مهربان، میپرستم من تو رو با تمام قلب و جان، میپرستم من تو رو، میپرستم من تو رو، مشتاق تو ای خدای مهربان،
من تو رو میپرستم، من تو رو ای خدای مهربان میپرستم، من تو رو با تمام قلب و جان میپرستم، من تو رو ای خدای مهربان میپرستم، من تو رو با تمام قلب و جان میپرستم، میپرستم میپرستم من تو رو، میپرستم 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 من تو رو، میپرستم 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 من تو رو، میپرستم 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 من تو رو. خب دوستان برمیگردیم، بیش از نیمی از برنامه گذشته و داریم در رابطه با کودکان و تکنولوژی صحبت میکنیم و مهمان عزیزی هم که امروز در استودیو با ما هستن خواهر لوئیز مخوف هستن. خواهر لوئیز ممنونم از مطالبی که عنوان کردیم، مخصوصا در رابطه با این که چقدر مهمه که بدونیم که این وسایل هوشمند خیلی برای مغز ما و سلامتی ما مفید نیستن. اما من یه چالشی رو که هفته پیش به نوعی عنوان کردم و میخوام این دفعه هم باز در رابطه با دختر خودم عنوان بکنم، اینه که زمانهایی هستش که تنها گاهی که میشه در واقع ساکت کرد و نیازه که ساکت بشه. مثلا یکی از این موقع ها در روزهای یک شنبه و در کلیسا هستش که دختر من نواخه مخصوصا در رابطه با عوض کردن پوشکش خیلی همکاری نمیکنه و خیلی هم دوست نداره، برای همین یکی از گاهایی که ما میتونیم پوشکش رو عوض بکنیم و ایشون هم جیغ و داد نکنه اینه که یک چیزی بذاریم به نمایش بگذاره که اون نگاه کنه و ما بتونیم این کار بکنیم. یا همین یادم چند وقت پیش بعد از سال نو خونمون مهمون داشتیم، ایشون هم صبح زود پا شده بود، من اگه میخواستم این کار بکنم یا باید این جیغ و داد میکرد مهمونا پا میشدن یا بعدم، یعنی باز همون انتخاب بد و بدتر و بدترینه. بله. و آیا فکر میکنین که در یک چنین شرایطی که به صورت خیلی نرمال شاید برای هر شخص دیگه اتفاق بیفته و استقراری دقیقا، فکر میکنین آیا مجاز هستش ما یه تبصره‌ای داریم؟ البته موضوع آشنایی رو گفتی، چون یکی از نواهامون اینجوریه، مطلقاً به محض اینکه اون تشکی رو که باید زیرش عوض کنی دید در میره و واقعاً مشکل داریم. بچه مشکل یا عادت به مسئله صفحه کامپیوتر نیست، مسئله سر اینه که دستش رو باید مشغول کنی. احتیاج ندارید حتما این صفحه رو بدید دستش، میتونید اسباب بازی هایی که بتونه بذاره تو دهنش، اکثرا هم میبینید اینو دستشون مشغول باشه راحت تر میتونید زیرش رو عوض کنید. البته پیشنهاده من این میگم که دست انگشتا رو مشغولش کنید، توجه بچه رو و در حین اینکه یه چیزی میدید دستش، حالا ما یه آهنگی داریم براش، آهنگ میخونیم براش، مشغولش میکنید، به محض اینکه این آهنگو میشنوه شروع میکنه اینطور موندن و یا حالا یه چیزی دادیم دستش با اون مشغول میشه. این روش هایی که به عنوان موزیک رو میتونید ازش استفاده بکنید، حالا اگه صبح زود و مهمون دارید نمیخواید سر و صدا بشه، اسباب بازی بدید دستش، یه چیزی که توی اسباب بازیش یه چیزی رو که بیشتر از همه دوست داره. ولی برای زیر 3 سال، حالا سلین شما خب خیلی زیر 2 ساله حتی، آنچه که هست اشکالی نداره گاهی وقتا یه ذره آدم اینو استفاده بکنه، در حال یک مسئله گفتیم بد و بدتر قضیه. آنچه که هست اگر تو بغل شما باشه بچه و اگر چیزی رو دارید نشونش میدید، مثلا تو جلسه نشستید نمیخواید سر و صدا بکنه و چیزی هست، یواشکی تو گوشش براش توضیح بدید اینجا گربه است، اینجا نمیدونم سگه، این چیز، به عنوان آموزش ازش استفاده بکنید. بچه اگر ما چیزی که کارشناسا توصیه میکنن اینه، میگن پدر مادرها اگر تو اون 3 سال اول مواردی هست که باید استفاده کنن، بهتر خودشون هم بشینن، مخصوصا تماشای کارتون رو میگه شما بشینید با بچه ها یا بازی ها رو با بچه، وقتی حضور پدر مادر هست اون مبادله احساسات، افکار، اطلاعات بهتر صورت میگیره، فرصت خوبیه برای یادگیری و این فرصت رو میتونیم به عنوان یادگیری ازش استفاده بکنیم. درسته. خیلی ممنون. خب یه راهکاری هم قبل از این موزیک ویدیو شما پیشنهاد کردین که من اگه
در واقع اشکال نداره. میخوام ازتون خواهش کنم یک بار دیگه هم در این قسمت گاهکارها اون رو در واقع مجددا تاکید بکنین در رابطه با خاموش کردن نوتیفیکیشن در قسمت ستینگ و اگه گاهکارهای دیگه هم دارین که چطور میتونیم یه مقدار خودمون رو از این تکنولوژی مخصوصا کودکان به دور نگه دارن، چون این اواخر حتی در مدرسه ها هم خیلی دیده میشه در هنگام درس و در کلاس این از پایین میز و ما قدیم در کلاس خودمون هنوز این آیپد ها نبود پایین میز خوراکی و اینا قد و بدل میکردیم. الان هستم فرق هم بوده کنم، هیجانش هم میشتم. آره، ولی الان مثلا که چیزهای دیگه ای قد و بدل میشه، چه گاهکارهایی رو پیشنهاد میکنی شما؟ خب از تکنولوژی برای مدیریت تکنولوژی استفاده کنیم. در تکنولوژی درست حالا هر دستگاهی ساخته میشه گفتیم ستینگ داره. تو ستینگش بخونن، وقت بذارن این ستینگ رو بخونن، از نظر اینکه چطور بتونن. ستینگ هایی هست که الان برای بچه ها، برای کنترل به اصطلاح اینکه سایت هایی که بچه ها نگاه میکنن چطور بتونن مسدود بکنن، حتی چون بچه‌ای که تازه نوشتن اینا یاد میگیره حتی کافیه که یه کلمه ای رو درست دیکته از نظر دیکته این ننویسه، یهو دیدی از یه سایت دیگه ای در اومد، چون که کلمه یک چیز پیشبینی هست توش، به اصطلاح تخمین حدسی هست تو سیستم، که اگر مثلا چند تا حروف باشه حتی اگه کلمه کامل نباشه تو رو به یک قسمت خاصی که ممکنه مال بزرگسالان باشه بکشونه بچه‌ها رو، چون مخصوصا الان تو مدارس دارن یاد میدن که چطور از سرچ انجین گوگل استفاده بکنن برای منابع درسی برای درسی خودشون. گفتیم الان مدارس آموزش رایگان میدن به پدر مادر رو که چطور بتونن همین نوتیفیکیشن ها رو خاموش کنن، چطور بتونن چیزای مک، اپل مک، حالا چیز این فرق داره، تو ستینگ همش هست، شما ساعت رو میتونید کنترل بکنید، حتی چه سایت هایی رو که میتونن برن احتمال بدن اگه بچه مثلا این کلمه رو خواست تایپ بکنه برعکس تایپ کرد یا غلط تایپ کرد، اگر این بره به این سایت، اینا همه قابل کنترله، محتوا قابل کنترل، ساعت قابل کنترل، و خب اینا رو استفاده کنن، بخونن دستگاه رو که میگیرن ستینگ رو حتما خوب بخونن اینا رو. البته در مدارس برای بچه‌ها رو تقسیم بندی کردن از نظر سنی که یه سنین خاصی چه برنامه چیها رو مسدود کنن، سنین دیگه چه چیزهایی رو حتی باز کنن براشون، بستگی به سن بچه داره. ولی اینها به اصطلاح یه سیستم تایتانیوم هستش میگن که به اصطلاح مسدود میکنه. اولا که این مسدود کردن سایت ها خیلی مفیده، و دیگه اینکه با بچه هامون صحبت بکنیم با غریبه ها توی چت روم اینا نیفتن، برای اینکه بعضی از این بازی های رایانه‌ای لزوماً مال بچه اینجاست، ممکنه در یک کشور دیگه یا یک جای دیگه محل خاصی با یه بچه دیگه داره بازی میکنه، یا یه کسی دیگه بتونه وارد بشه تو چت، بتونه به اصطلاح یادش بده حالا از اینجا پله چجوری میخوای بپری بالا و اینا، به عنوان کمک. ولی غریبه است، غریبه اگر این یادش بدن که چطور بتونه به اصطلاح اینا رو، غریبه لزوماً بچه نیست. بله، و لزوماً بچه نیست، بله، اینها شکارچی های اینترنتی هستن. خب چجوری بچه رو مجاب کنیم؟ چون ما میدونیم که معمولاً بچه ها وقتی از یه چیزی اونا رو برحضر میداره بیشتر گرایش دارن و کنجکاوتر میشن. خب چجوری من میتونم راضی کنم بچه هم رو؟ به بچه تون باید بگید که با افراد غریبه تو چت روم هیچ گونه تماسی نداشته باشه. چرا؟ دلیلش چیه؟ دلیلش همینه. نه، برای اینکه چه دلیلی یا من میتونم براش بیارم؟ برای حفاظت خودش. ما همیشه ما به بچه میگیم بیرون که میری اگه غریبه بهت یه قرص داد یا نمیدونم یه شیرینی داد یا یه چیزی داد مواظب باش. حتی به نوجوانان میگن که بیرون میرید از نظر نوشیدنی و اینا چیزی رو میخواید بخورید دستتون روش باشه که توش چیزی نندازه. خب این برای حفاظته که بچه‌هامون رو دراگ چی میگن مواد بهشون ندن. بچه‌های کوچیک‌تر رو ما باید برای غریبه، شما همین جوریش تو مدرسه میگی تو راه مدرسه با غریبه صحبت نکن، چون برای اینکه ممکنه کودک ربایی باشه این. و این قضیه الان داره توی اینترنت اتفاق میفته. ما بچه یهو میبینیم از راه مدرسه ناپدید شد، یهو بچه 12 ساله به مرد 35 ساله در یه چی میگن کشور دیگه پیدا میکنه یا شهر دیگه پیدا میکنه. اینا افرادی هستند که اینطوری خودشونو جای بچه ها جا میزنن برای خطراتی که
از طرف شکارچی های اینترنتی هست، ما برای محافظتشون و باید به بچه‌هامون خب این خطرات رو باید بگیم. باید نداره بگیم. اگر یه مقدار ترس رو در بچه به وجود نه بیاره. نه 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 لزوما ببینید وقتی که توی چت روم هستن، تو فضای اتاق خونه خودشون هستن، این هنوز وجود خارجی به عنوان شخص اینو نمی‌بینه، ولی بچه‌ای که داره چت روم رو استفاده می‌کنه اینقدر آگاهی داره که من میتونم با یکی دیگه با هم دیگه بازی بکنیم. تو هم کلاسیت یا هم مثلا فامیلتو میشناسی، با اون میتونی بازی کنی، ولی غریبه ای رو که نمیشناسی نمیتونی بازی کنی. این یه قانونیه، گفتیم برای بچه قانون باید گذاشت. ما این چیزها رو قبل از اینکه این چیزها رو در اختیار بچه ها بذاریم، این محدودیت ها رو باید بهشون بدیم. یکی از اینا اینه که با غریبه نباید وارد مکالمه بشی در چیز. و دیگه چیز دیگه ای که باز زیاد شدیده این مسئله زورگویی به اصطلاح بولینگ که میگن، اینها در اینترنت خیلی بچه ها رو از نظر قد و هیکل و قیافه و اینا تحت حمله قرار میدن. بچه با بچه خیلی بچه ها نسبت به همدیگه در حین اینکه خیلی مهربون هم میتونن به اندازه بیرحم هم باشن و این خشونت احساسی اگر بخوام اسمشو ببرم در این قسمت خیلی زیاده در همین این چطرو ما و بازی ها و اینا. بهشون یاد بدیم، بهشون یاد بدیم که نه، اون چیزی رو که این شخص میگه داره اینو میگه که تو رو بجزونه، تو رو اذیتت کنه، محکم واستا، نه نه تو زشت نیستی، تو دماغت گنده نیست، تو قدت کوتاه نیست، تو چاق نیستی، تو باهوش هستی، تو کن نیستی. این چیزها رو مرتب به بچه ها بگیم که اعتماد به نفس و درشون زیاد بشه و مخصوصا بهشون یادآوری بکنیم هیچ گونه چیز ویروسی رو دانلود نکنن. اینو به بچه ها یاد بدیم، چیزایی که ویروس به اصطلاح اینها رو باز نکنن، دانلود نکنن. ستینگ رو گفتیم بخونن اینها رو. برای سنین ابتدایی گفتیم یک ساعت بیشتر استفاده نشه و اگر لزوم، یعنی اگه پدر مادر میتونن بشینن با بچه ها بشینن حتما و محدودیت بذاریم برای استفاده از این وسایل. و این در رابطه با خریداری چطور خلوی؟ هفته پیش یه نکاتی به عنوان کردین که اگر مثلا پدر مادری در یه شرایط خاصی واقعا احساس میکنن که یک مثلا حالا آیپدیه یا یک بازیه یا در واقع چیزی باید خریداری بکنن، خب در یک شرایط خاصی میشه اون رو خرید، ولی با شرایط بله، خودش که بله. اونا خودشون نحوه استفاده از اون رو بدنن. اما در رابطه با کودکی که هر روز یه چیز جدیدی میخواد، یه روز آیپد میخواد، فرداش PS4 میخواد، فرداش نمیدونم یه چیز دیگه میخواد و هی بهش توضیح میدی آخه شما نمیتونی که همه اینا رو داشته باشی و همه اون آسایی رو داره که نمیدونم بدعنقی میکنه، داد میزنه و مثلا که مجبور میکنه، شرایطی رو به وجود میاره که نه اگه شما اینا رو برای من نخرید من زندگی رو برای شما مشکل تر میکنم، چه کار باید کرد؟ خب باید تحمل کرد یا باید با بچه هامون باید رو راست باشیم. مسائل محدودیت های مالیمون رو باید براشون مطرح کنیم. من این روشی رو که بر بچه هامون این چیز رو بذاریم که برای هر چی که میخوان دعا کنن و براش پول جمع کنن، همکاری بکنن. ما حالا بچه گریه میکنه من PS4 میخوام، خب لزوما حالا چون گریه میکنه که نباید تسلیم گریهش بشیم، ولی میتونیم به شکل منطقی بشینیم باهاش صحبت بکنیم. خب از نظر مالی من فعلا وسعشو ندارم، اما ایمان دارم خداوند میتونه. اگر این چیزیه که شدیداً احتیاج داری مثل نون شبته جریان که معمولا نیست، براش دعا کن و براش پول جمع کن. پول تو جیبی اگر بهش میدی بهش بگید که پول هم پس انداز رو یادش دادیم، هم کار کردن رو یادش دادیم، برای یه چیزی که میخواد داره کار میکنه، داره پول جمع میکنه، قدرش هم بیشتر میدونه و قدرش بهتر میدونه و بهتر ازش استفاده میکنه. و مخصوصا اگه بازایانه پول ازش بگیرین اگه میخواد بله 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 تهیه بکنه. بله بله ما یک بودجه قرضی داشتیم، یه مقداری رو میخریدن مثلا یه مقدار پول جمع میکردن، بعد ما قرض میدادیم بهشون. باور کنیم من اینقدر از این دست نوشته ها از بچه ها گرفت و عمدن ببینید هر چقدر کم، ولی یاد میگیرن که با مسئولیت برخورد بکنن با مسائل مالی. این خوبه. پسرتون هم دخترتون کلی مغلوب دارم. نه این چیزا چیزای کوچیک، چیزایی که میخواستم. اصلا یادم یه دوچرخه خاصی بود دخترمون خیلی دوست داشت که به خودمون گفته بودیم برای تولدش اینو میخریم. ما میخواستیم بخریم اینو براش، ولی بهش هم گفتیم تو پول جمع کن. پولش هم اینقدر کم بود. کادو تولدش هم خودش پولش داد. پولش اینقدر کم بود. پولش چیز خاصی نبود.
در واقع حتی 1% چیزم نمیشد. ولی همین که گفتیم خلا این بقیه‌اش رو ما می‌ذاریم. بقیه‌اش هدیه توه. اینطوری. نه بچه‌ها باید بدونن که پول راحت به دست نمیاد. پدر مادر دارن با عرق و با درد و با کلی چی میگن مشکلات دارن پول. بچه باید بدونه پدر وقتی بیرون خونه هست پاروپان انداخته داره کار میکنه یا برعکس مادر بیرون از خونه است. اینه که بدونن پول راحت به دست نمیاد تسلیم میشن. من فقط در رابطه با صحبتی که هوان جان کرد که بچه که مثلا هر چیزی رو که میخواد با زور و با حالا زندگی رو سخت میکنه واسه پدر و مادر، البته نظر منه، نمیدونم نظر شما چی هست، من فکر میکنم که این بچه یه جایی تونسته زورشو برسونه و اینکه تونسته موفق بشه. پس اینجا یه مقدار شاید برگرده به همون نوع تربیتی که پدر و مادر از اول انجام دادن و اینکه یه مقدار یه جاهایی شاید کوتاه اومدن یا حرفاشون یکی نه. دقیقاً خیلی این قضیه مهمه و این باعث شده که بچه حالا میدونه که زورش میرسه. پس تا اونجایی که زورش میرسه میگیره. پس برمیگردیم دوباره به همون قضیه که اگه گفتیم نه سر حرفت باستا. خب خیلی از وقتا چیزایی که تقاضا میکنن غیر منطقیه. مثلا حالا یه بچه بیاد لج کنه من چاقو میخوام میشه اینو داد؟ ببینید بر هر چیزی هم که لج کرد و چیز کرد که لزوماً درست نیست. اینه که بنا به حکمته و اینکه پدر مادر چطوری تربیت میکنن، کجای کار به قول معلوم لو میدن. دقیقاً من به خاطر دارم خیلی سریع بگم، پدر و مادری رو میشناختم که یک پسر 6-7 ساله داشتن و دقیقاً همینطور بود. هر چیزی که بچه میخواست رو در اختیارج من، و جالب بود که از بچه نظرخواهی میکردن، میگفتن که به نظرت خب فلانی اینو برات بگیرم، تو چی فکر می‌کنی؟ و اون بچه بود که یه جورایی تصمیم میگرفت. شاید اون پدر مادر فهم کردن این قضیه خیلی روشن فکریه، بچه‌شون رو آزاد میذارن توی تصمیم گیری، ولی من به عنوان یه بیننده میدیدم که در واقع این یه جورایی شده پدر مادر اون والدینش و واقعا بدون اجازه اون بچه آبم نمیخوردن. خب حالا این قضیه اگه اون بچه دو روز دیگه حالا سنش میره بالاتر، مسلما زمان نوجوانی داره، جوانی داره و خدا به خیر بگذاره که چه اتفاقی قرار بیفته واسه پدر مادرش. خب بریم خالد، شما آوردین کتاب امروز رو هم، پس دوستان عزیز بریم یک میان برنامه کوتاه داشته باشیم، برگردیم با معرفی کتاب با ما باشیم. خب دوستان برمیگردیم با قسمت بعدی برنامه که بخش معرفی کتاب هستش و خیلی از صحبت‌های خواهرمون لوئیز نصیب بردیم و خواهر لوئیز امروز چه کتابی رو می‌خوایم به ما معرفی کنیم که در حد سواد ما باشه؟ نه خیلی خارجی. نه این دفعه هم متاسفانه هیچ متن فارسی نداشتم در رابطه با اینکه به موضوع برنامه امروز ما بخوره. این کتابی رو در یه هفته ترجمه کنیم؟ نه متاسفانه نتونستم به قولم وفا کنم. کتابی رو که آوردم اسمش هست Counterintuitive که در مورد برای نوجوانان نوشته شده. نویسندش تایلر درمن هستش. ایشون قبلا معلم بودن، معلم دبیرستان به اصطلاح، و سالها به عنوان یک مسیحی ایماندار در مدارسی که آمریکا خودتون میدونید وضع مدارس چجوره اینا، ایشون تدریس میکردن. تمام تجربیاتشون رو که در طول سالها از نظر رشد بچه ها، از نظر مخصوصا دوران بلوغ، چیزایی که بچه ها سوالاتی که تو فکرشون هست، چیزایی که از نظر احساسی باهاش درگیرن، این مسئله رشد، مسئله بلوغ، مسئله اون فعل و انفعالات هورمون ها و اینها شاهد بوده. و چون هم که شخصی هست بسیار مؤمن به اصطلاح، بسیار متعهد، ایشون الان شدن یک سخنران به اصطلاح برجسته‌ای در صحنه تربیت نوجوانان به اصطلاح. سبک بسیار جالبی در نگارش دارن ایشون، همش طنزه.
و از موضوعاتی که خود بچه ها درگیر هستن، از جمله مواد، دارو، به اصطلاح سکس، از نظر چیزای یادگیری، چیزایی که در رابطه با تغییراتی که تو جسم بچه تو بلوغ صورت میگیره، خیلی تمیز مسائلی رو که بچه ها همرنگ جماعت شدن، مسائلی که امروز ما صحبت میکردیم، بچه ای که پاشو توی کفش میکنه یه چیزی رو میخواد زور میگه به پدر مادر، یا اینکه مسائل احساسی اون جذب میشن به طرف جنس موافق یا جنس مخالف، حالا اگه پسر به دختر، یا اینکه ممکنه پسر به پسر، دختر به دختر، تمام این مسائل رو ایشون صحبت کردن در این مورد و خیلی میگم سبک جالبی دارن از نظر نگارش، خیلی با مکالمات رو نقاشی میکنن، خیلی میگم کتاب مفیدیه. متاسفانه این فارسیش کاش بود، خیلی دوست داشتم که میتونستم یک کتاب فارسی بیارم. واقعیت امر اینه که خیلی مطالب رو از همه جهت شما فکر کنید، مسئله اینکه یه آزادی، ما میگیم حالا در یه دنیای آزادی صحبت میکنیم، کلام خدا میگه آزادی خود رو صرف جسم نکنید. دقیقاً این که صرف جسم نکردن یعنی چی، و بعد خیلی میره توی به اصطلاح تو شرایط بچه ها، سعی میکنه خودشو بذاره جای بچه ها و دید بچه ها این مسئله رو. بچه ها که میگم منظورم نوجوانان هست. خیلی کتاب مفیدیه، امیدوارم اینو از آمازون میتونن فراهم بکنن، ولی وبسایتش هم همین چیز هستش، بهش میگه bswisdom.com چیزش هست که یعنی بایت سایز، یعنی لغمه های حکمت، اگه بخوایم اسم بذاریم سر این لغمه های حکمت. عالی، ممنون برای این کتاب. دوستان با ما همچنان همراه باشین، هنوز چند دقیقه به انتهای برنامه باقی مونده و ما میخوایم که با ادامه برنامه و دعاهای شما هم در خدمت شما باشیم. برای تماشای برنامه ها از طریق اینترنت شما می توانید به کانال یوتیوب ست سون پاس رفته و در قسمت پلیلیست و یا لیست برنامه های آرشیف شده برنامه مورد نظر خود را جستجو کرده و آن را به صورت آنلاین تماشا کنید. برای نمونه اگر شما مایل به تماشای بخش الهیاتی برنامه های همراه با شما هستید، کافیست تا با کلیک کردن بر روی گزینه پلیلیست برنامه های مورد نظر در این بخش را که به صورت آرشیو فایل های تصویری در یوتیوب قرار گرفته اند مشاهده نمایید. در ضمن می توانید با کلیک کردن بر روی گزینه سابسکرایب و عضو شدن در یوتیوب ست سون پارس از مزایا و امکانات کاربری و همچنین دریافت اطلاعات به روز برنامه ها بهره‌مند شوید. همچنین در صورت دسترسی به تبلت و یا تلفن های هوشمند iOS و یا اندروید می توانید با نصب اپلیکیشن ست سون پارس به آرشیو برنامه ها در یوتیوب دسترسی مستقیم داشته باشید، و یا اینکه با رفتن به وبسایت www.satsevenpars.com برنامه های مورد نظر خود را از طریق وبسایت رسمی شبکه مشاهده نمایید. برای دریافت اطلاعات بیشتر با ما تماس بگیرید. عزیزان بیننده، همچنان در خدمت شما هستیم در ادامه صحبت‌ها. چند دقیقه مونده به انتهای برنامه، هنوز فرصت باقی هست. اگر شما هم صحبتی دارید، نظری دارید، سوالی دارید، حتما با ما مطرح کنید و درخواست‌های دعاتون رو هم فراموش نکنید. برای شما عزیزان در دعا خواهیم بود. خواهر لوئیز، یکی از دوستان پیدا کنم سوال رو سوالی رو پرسیدن، گفتن که چرا من نمیتونم تبلت داشته باشم؟ در پاسخ به این سوال کودک یا نوجوان چه باید گفت؟ خب از نظر مالی میتونید این رو توضیح بدید که اگر، البته اگه وسعشو دارید ولی نمیخواید بخرید، این رو بگید که برای حفاظتش. البته مشخص نیست که سن بچه چقدره. گفتن کودک یا نوجوان. کودک یا نوجوان. برای یه نوجوان با محدودیت
میشه این رو خرید، چون که گفتیم که اگر البته کامپیوتر نباشه میتونن به عنوان کامپیوتر از تبلت و آیپد اینا استفاده بکنن. برای بچه های زیر 5 سال گفتیم به خاطر صدماتی که این نور و این حرکت و این جهش ها به اصطلاح ایجاد میکنه و توضیح دادیم کامل این رو، دیگه نمیخوام تکرار کنم. شمردیم که از نظر یادگیری، از نظر شناخت چه تأثیراتی میذاره. تبلت هم همونه، یک صفحه رایانه‌ای کوچکتره، سایزش کوچکتره، اگه نه همون کار رو داره انجام میده. بنابه اینکه سن بچه چقدر باشه، برای حفاظت خود بچه شما میتونید بگیرید این رو. اگه سن بچه مثلا بین 9 به بالا هستش، ولی براش محدودیت ساعتی بذارید، نه که نتونن استفاده کنن. گفتیم بین بد و بد، اما من نگفتیم هیچ وقت نذارید. زیر 3 سال رو تا میتونید مطلقا در معرض قرار ندید، و اگرم میدید باهاش بشینید به عنوان آموزش استفاده کنید، ولی بعد از اون رو ساعت مقرر بکنید. خواهر لویز، یه سوالی که خیلی وقتها پرسیده میشه، نمیدونم هوان جان شما هم شاید شنیده باشی، چون میدونم که این تجربه رو داشتین، خانمتون باردار بوده و خب الان ما صحبت کردیم راجع به اسکرین که میتونه چه ضررهایی رو برسونه، اما در رابطه با امواج مغناطیسی که حالا موبایل یا بعضی وقتا میگن وای فای و اینترنت میتونه آسیب برسونه، بعضی وقتا میگن به جنین، حتی من شنیدم میگن که مادری که باردار هست نباید زیاد در معرض اینها باشه، نباید زیاد از موبایل استفاده کنه، و مخصوصا بچه وقتی حالا جوان‌تر هست، بچه تر هست، نباید در معرضش باشه. آیا از نظر علمی ثابت شده یا اینکه کلا نظری دارین در این رابطه؟ شما ببینید اسکنی که میکنن برای شکم به اصطلاح اون اولتراساوند، بله، چیزی که انجام میدن اون میزانی رو که به جنین وارد میکنن مضر نبوده. برای جنین یه سری چیزها رو میتونن استفاده کنن. البته اون رو هم میدونین که زیاد انجام نمیدن، چون توی این کشور مثلا حالا من نمیدونم ایران، ولی توی این کشور یه محدود هست. محدود هست، کلن زیاد هم انجام. من میدونم که در ایران هر زمان تو بری سونوگرافی رو انجام میدن، ولی اینجا مثلا میگن که به جنین آسیب میرسونه، پس نباید زیاد این اتفاق بیفته. همونطور که گفتیم، چون که شروع رشد مغز فقط بعد از تولد نیست، همون شروع نطفه مغز داره رشد میکنه، نه تنها فقط مغزه، این مغز باید رشد بکنه که بتونه اندامها رشد کنه. بنابراین چون سلسله اعصاب، شبکه های عصبی داره رشد میکنه و اینا جوونن، اینا کوچکن، ظریف هستن، اینه که تا میتونن نباید در معرض این خطرها باشن. منتها اشعه‌ای که رادیولوژی به اصطلاح اکس ری، اشعه اکس میده، با اونی رو که موبایل و نمیدونم این تلفن های دستی و کامپیوتر و اینا میدن به اون حد نیست. برای چیز اشعه رادیولوژی یک حد خاصی دارن، میزان و اون واحد خاصی هست که نباید بیشتر از این بره. این صدمه ای که ما در مورد چیزهای رایانه ای میزنیم به خاطر اسکن هایی که نشون داده شده روی مغز بچه. اگر مغز بچه رو زیر 3 سال داره این همه صدمه میزنه، چقدر بیشتر میتونه بر مغز جنین که خیلی لطیفتره، کوچکتره و به اصطلاح آسیب پذیرتر هست. ما حتی حالا اشعه رو میگیم، میگن حتی احساسات مادر میتونه صدمه بزنه، تغذیه مادر میتونه صدمه بزنه. اینه که یک چیز بسیار ظریف و شکننده ای رو داریم حمل میکنیم، حتما باید مواظب باشیم، حتما باید در مورد اینها احتیاطات روش های احتیاطی رو بعد از به دنیا اومدن چی؟ بعد از به دنیا اومدن حتما تا زیر 3 سال مطلقا. یعنی نه، منظورم اینه که بچه استفاده نکنه، پدر مادر در کنار بچه باشن و استفاده کنن از موبایل. هر چقدر به مغز بچه نزدیکتر باشه خطرناکتر. اگه بچه میتونه با چشم ببینه، ولی اگر در محیط اونطوری نیست که اشعه پخش که داره کنه، در محیط هست. نه نه نه، چون مثلا نه. میدونین که میگن که مثلا موبایل نذار زیر سرت، اون امواج اینا ثابت نشده. اینها یه سری بعضی وقتا یه شایعاتی میشه، ولی این که از نظر علمی ثابت شده باشه هنوز به ثابت نشده. بازم همه این چیزهایی که ما میگیم، همه اینها باز نسبیه. شما ببینید از زمانی که اینا اختراع شده تا حالا
کیفیت خیلی بهتر شده، خیلی کمک کرده. ما زمانی که کامپیوتر تازه در اومده بود یادم یک صفحه هم تازه اجازه باید می‌خریدیم اضافه که چشامون یه ساعت می‌نشست و قرمز می‌شد، اشک می‌اومد، نمی‌تونستیم استفاده کنیم چون رو بینایی اثر می‌ذاشت. الان خیلی روی صفحات مانیتورها کار کردن و الان ببینید در خود همین بیمارستان‌ها، دکترها، جراح‌ها چقدر دارن از این صفحه‌ها استفاده می‌کنن و مواظب هستن. یک سری پوشش‌هایی هست دارن استفاده می‌کنن. محدودیت، ببینید خود تکنولوژی بد نیست، استفاده غلط از تکنولوژی هست و استفاده بی اندازه است که همیشه مضره. مرسی. خالویز، از دیدگاه شما با در نظر داشتن تمام مطالبی که در این دو جلسه عنوان کردین و تمام موضوعاتی که فکر میکنم دوستان از اون نصیب بردن، ما هم همچنین نصیب بردیم و داریم به انتهای برنامه هم میرسیم، دو تا سوال من دارم. یکی این که با در نظر داشتن این که اکثر کارهایی که امروزه افراد انجام میدن، حتی کارهایی که با مثلا فیزیک بدن انجام میشه، خیلی باز هنوز ایمیل داره، نمیدونم چیزهایی داره که باید با تصاویر در واقع در ارتباط باشن. بس از یک نظر شما تشویق میکنین که بچه ها و کودکان و نوجوانان با این تکنولوژی ها خودشون رو آشنا بکنن که در آینده بتونن از اونها استفاده بکنن، و مقدار زمانی رو اگه بخواین بدین به چه صورتی خواهد بود؟ که اولا که با اینا خود به خود آشنا خواهند شد، یعنی مسئله نظر من نیست این وسط، یعنی ارزش آنچنانی نداره نظریه شخصی من. مسئله سر اینه که مدارس الان میخوان این رو. بچه وقتی که 5 سالگی وارد مدرسه شد، کامپیوتر الان دیگه میشه عضو ثابت خانواده مثل تلویزیون. یه چیزی هست که بچه‌ها باید یاد بگیرن باهاش استفاده، چون خواه‌ناخواه یه چیزی که همه دارن استفاده میکنن و سیستم دنیا اینجوری داره پیش میره. منتها نحوه درست استفاده رو به بچه‌هامون یاد بدیم. برای زیر سنین، مخصوصا زیر 3 سال، تا میتونید کمتر و کمتر. بعد از 3 سال یه مقداری رو باهاش بشینید برای آموزشی مخصوصا استفاده کنید، ولی بیشتر از 1 ساعت نشه. وقتی که بچه‌ها یک ساعت در روز و برای بچه‌های مدرسه‌ای که تکلیف مدرسه دارن و از همون به اصطلاح 6-7 سالگی بنا به نوع تکالیفشون از این 1 ساعت یواش یواش دیگه مجبور میشن بیشتر از این، ولی تا اونجا که میخواید، مخصوصا نوجوانی، تا سن نوجوانی بیشتر از 2 ساعت استفاده نکنن. ولی وقتی که بچه‌ای رو که آموزش دادیم چطوری از تکنولوژی استفاده کنه، خب مسئولانه باهاش برخورد میکنه، مخصوصا باهاش قرارامونو بذاریم، قانونی داشته باشیم. اما وقتی بزرگتر میشن، وقتی که به سنین به اصطلاح قبل از کالج میرسن، به کالج اینا میاد، درس ها زیادتر میشه، مجبورن استفاده کنن. اما اگر آموزش بدیم بهشون، بگیم مواظب چتروما باشید، مواظب این شکارچی های اینترنتی باشید، مسئولانه وقتی برخورد کنه، گاهی وقتا اینقدر تکالیفشون زیاده که ساعت ها نشستن اونجا، نمیشه هم ایراد گرفت، یه چیزی که باید انجام بدن. وقتی بزرگتر شدن دیگه ما تا یه حدی میتونیم کنترل بکنیم، مثل یک پرنده بچه‌شو وقتی یاد داد پرواز کردن رو یادش داد، دیگه نظارت رو میکشه. ما یه مقدار دست رو چی میگه عقب میکشیم و نظارت میکنیم، گاهگاهی باز بدونن که حواسمون هست، ولی یه مقدار آزادی‌هایی هم باید، یعنی باید بچه مستقل بشه از ما، ولی مناسب سنشون. درسته. بله. درسته. یکی از راه‌هایی که حالا به نظر من مفیده که شاید من خودم مدتی با نوجوانان کلیسا کار میکردم و یکی از کارهایی که انجام میدادیم این بود که من یک قانونی رو که براشون گذاشته بودم این بود که شما باید کتاب مقدساتون رو هر جلسه با خودتون بیارید. اما به خاطر اینکه در قرن 21 زندگی میکنیم، این کتاب مقدس نباید حتما کتاب مقدس فیزیکی باشه، میتونه کتاب مقدس آیپدتون، آیفونتون، نمیدونم حتی موبایل دیگه هوشمند. و یکی از اتفاقا چالش ها و بازی هایی که داشتیم که اینا حتی بتونن از طریق تکنولوژی همونطور که میگین بتونه به ما خدمتی بکنه داشته باشیم،
این بود که من مثلا یک آیه عنوان میکردم و یک شخصی که بتونه سریع ترین زمان ممکنه رو باز بکنه و پیدا بکنه، در واقع اون یک حالت غروری بهش دست میداد که بتونن در اونجا هم بخونن. و مخصوصا اپلیکیشن های کتاب مقدس که خب الان امروزه شما در اپلیکیشن مثلا مثل بایبل که 3 ترجمه مختلف فارسی هم میتونین داشته باشین و حتی قراره یک ترجمه هم برای کودکان اضافه بشه و تمام اینها، خب این امکانات رو به شما میده که بتونین به نحو بهتری و درستی هم از اون استفاده بکنید. من گوشی میذارم تو گوشم، گاهی وقتا کار دارم اینا، حالا کار نه این که لزوم منظورم تو آفیس نیست، این قضیه دفتر منظورم نیست، تو خونه آخر شب حالا دارم اخبار نگاه میکنم اینا، ولی بعضی وقتا گوشی رو میذارم و میذارم به شکل اودیو صوتی کتاب مقدس رو برام بخونه. فارسی یا آذری؟ من که آذری نیستم. بله گفتم شاید به خاطر اینکه شوهرتون آذری باشه. فارسی میذارم. خیلی وقتا حتی انگلیسی ترجمه های مختلف هست دیگه، اینا رو میزنم قشنگ میگم قبول ببینم این ترجمه چی میگه اون، و کمک میکنه برای یادگیری برام. به عنوان یادگیری دارم ازش استفاده میکنم. درسته. خیلی هم عالیه. خیلی برای نوشتن مطالب اینا رو که میخونم آیات رو بعضی وقتا حتی میزنم که تفاسیرش رو حالا ببینم این چی میگه اون یکی چی میگه، اینا رو یاد میگیرم. اتفاقا در رابطه با اودیه که گفتین که گوش میکنین اینا، من یادم میاد که زمان بارداری به خاطر اینکه حالم خوب نبود از نظرش و نمیتونستم حتی کتاب بخونم یا اینکه با لپتاپ کار کنم حالت درستی نداشتم و حالت تهوع به من دست میداد، پس روزانه همین کارو میکردم، از طریق صوت گوش میکردم به کلام خدا و خیلی کار میکرد. خیلی خوبه. من بعضی وقتا برای خواب این کارو میکنم، موقع خوابیدن عمدنم این کارو میکنم و حالا یه چیز شخصیه، اعتراف شخصی، شب که میخوام بخوابم دستمو میذارم رو سرم و دعا میکنم، میگم خداوند روزم رو کمکم کردی، شب که بی دفاع هستم برای خوابم من خوابهای درست ببینم، کابوس نمیخوام ببینم، میخوام خواب تو خوابم با من کار کنی. و بعضی وقتا این گوشی رو میذارم میگم بذار با همین خوابم ببره، با کلام خدا بخوابم، چون شما آخرین چیزی رو که خاموش میکنید این یه مدت میمونه تو مغز. برای همین میگم عمدنی یه تکنیکی برای خودم استفاده میکنم. صبح که پامشی میمین نصف کتاب مقدس رو خونم. اصلا خود به خود وقتی خوابم بردی اصلا گوشیه میفته گوشم، و چونم جایی میذارم که این سیمش هست اینه که خود به خود با کلام خدا میخوابم. بله خیلی عالی. خب داریم کم کم به قسمت موارد دعا و چیزهایی که از آن دعا خواستن میرسیم. فکر میکنم یکی از موضوعات دعای مهمی هم که امروز باید بهش برسیم این بود که بتونیم دعا بکنیم که چه کودکان و نوجوانان و چه بزرگسالان بتونن به درستی از در واقع تکنولوژی استفاده کنن. فکر میکنم تجربه‌ای که سالی عزیز مطرح کردن خیلی مهمه که ما هم به عنوان والدین، به عنوان افراد بزرگسال نمونه‌ای باشیم در استفاده این تکنولوژی برای بچه هامون و فرزندانمون که اونا هم بتونن به این صورت در واقع یاد بگیرن و از اون استفاده بکنن. سال جان اگه شما هم مطلبی ندارین من فقط می‌خواستم یک تجربه شخصی بگم، حالا نه به خاطر نه در رابطه با بچه‌ها، چون گفتیم که اول ما باید روی خودمون کار کنیم که بعد مطمئنن روی بچه های ما هم تاثیر خواهد گذاشت. اینه که البته من میدونم که برنامه خواهیم داشت در رابطه با روزه، ولی من خودم شخصا چندین بار روزه گرفتم مثلا از فیسبوک. حالا روزه چی هست؟ این که هست که شما اون چیزی رو که بهش بیش از حد توجه میکنی زمان تو رو بیشتر از هر چیز دیگه میگیره و وابستگی و عادتهایی برای تو به وجود میاره که مفید نیست و داره به سمت ضرر و زیان کشیده میشه، از اونها دست میکشی و خب اون زمانی رو که داری میتونی بیشتر با خداوند بگذرونی و کارهای مفیدتری رو انجام بدی. من خودم شخصا چندین بار این کار رو انجام فکر میکنم باید دوباره این کار رو انجام بدم و اینو میخوام پیشنهاد کنم به دوستان عزیز، شاید تجربهش بد نباشه. میتونین امتحان کنین، بگین که خب حالا مثلا برای یک هفته من تصمیم میگیرم که حالا اگر به اپلیکیشن خاصی هست، اگر وایبره، تلگرامه، نمیدونم فیسبوکه یا هر چیزی که خودتون بهتر میدونی،
احساس میکنین وابستگی بیش از حد دارین بهش که این وابستگی میتونه مضر باشه براتون، تجربه کنین و بذارینش یک هفته کنار. بعد اون یک هفته رو میتونین بعدها بیشترش کنین و این باعث میشه که وابستگیتون کمتر بشه و ما به این نتیجه میرسیم که بدون اینها میتونیم زندگی کنیم. دوستان عزیز، میریم با هم دیگه برمیگردیم در ادامه دعاهای شما، در ادامه برنامه، در واقع چند دقیقه آخر برنامه، و طبق قول و وعده‌ای که به شما دادیم، درخواست‌های دعای شما عزیزان رو به سمت خداوند، به سوی خداوند میاریم و با هم دیگه متحدان در دعا خواهیم بود. با ما باشید. خب دوستان، برمیگردیم با قسمت پایانی برنامه و میخوایم برای تمام موضوعاتی که دوستان ما امروز مطرح کردن دعا بکنیم. یک به یک خداوند را به حضورتون میارم. خواهرمون مینو رو برای درخواست سلامتی آنیا، کودک 2 ساله‌ای که دارن، خداوند را واقعا تو خودت حافظ و محافظ و خداوند را اون دکتر و شفا دهنده کودکان هستی. خداوند واقعا میخواییم که شفای دختر خداوند خواهرمون مینو رو از تو بطلبیم. همینطور مریم عزیز که برای دوستش کریستو در واقع که در کما هستش درخواست دعا کرده، میخواییم که واقعا خداوند این دوست خداوند مریم رو هم تو شفا بدی خداوند، که از این وضعیت کما بتونه خداوند در بیاد و رو به بهبودی بره. نوید عزیز که برای افزایش ایمانش درخواست دعا کرده، خداوند تو ایمان اون رو تقویت کن و بگذار که در تو گشت کنه. سهیلای عزیز که برای ایمان آوردن دخترش ماندانا درخواست دعا کرده از ما، خداوند خواست قلبی تو اینه که هر کدوم از ما، تک تک ما، خداوند خدا حقیقی رو بشناسیم از طریق عیسی مسیح و به اون ایمان بیاریم. خداوند این رو برای ماندانا هم آشکار کنه عیسی مسیح. و همینطور راهیل عزیز که برای ازدواج ادوین و آرمارا در اراده خداوند خواسته که دعا بکنیم که این عزیزان بتونن این ازدواج رو خداوند را بتونن با هم ازدواج بکنن و به همدیگه برسن. ما هم دعا میکنیم که مانه ها خداوند را برداشته بشه. و بیننده ای برای فردا که آزمایش کلیه داره و افسردگی شدیدی که داره درخواست دعا کرده که این بیننده هم به حضورتون میاریم خداوند. و همینطور حسین عزیز که برای شفای رضا احدی و مربی تیم امید استقلال درخواست دعا کردن، خداوند میخواییم که تو این درخواست دعای عزیزان رو هم خداوند احترام بکنی و بر طبق اراده و نقشه عالی که داری خداوند اونها رو جواب بدی. آمین. بله، مریم عزیز، درخواست دعا برای آزمایش کلیه فردا و همینطور برای افسردگی شدید. خداوند، برنامه آزمایش کلیهشون رو به حضور تو میاریم و دعا میکنیم تو پیشاپیش این عزیز در مطب دکتر کاری رو که حقیقتا شفا بخش برای این عزیز انجام بدی و شادی فراوان به وجودش برسی و افسردگی از وجود او ریشه کن بشه. برای آرمن عزیز دعا میکنیم برای شفای بیماری مهلک و درد اعصابشون. در نام عیسی مسیح شفای او را از تو میطلبیم خداوند. برای حامد عزیز که برای خودشون و همسرشون که از نظر روحانی میگن اذیت میشن، حقیقتا گرداگرد این عزیزان خیمه تو را میذاریم خداوند، که خیمه تو خیمه شادمانی باشه برای این عزیزان و خیمه امنیت باشه. برای افسانه دعا میکنیم برای دوستشون که بیماری قلبی دارن و همینطور باز افسانه دیگه که برای حنانه و امید و اینکه آرامش در وجودشون بریزه. برای هر دو افسانه خداوند درخواست دعاشون رو به پای صلیب تو میذاریم. نسا که برای ارمیا خواسته در بیمارستان هستن، همین الان خداوند و فرشتگان تو رو در بیمارستان برای ارمیا حاضر کنه خداوند، بفرست و شفای تو در بدن او جاری بشه خداوند. و بیننده درخواست دعا برای آرامش و تقویت ایمان دوستشون از خوش بیجا، شکر میکنیم تو را و همه اینها را خداوند در نام
پسر یگانه تو می طلبیم. آمین. آمین. امیر هم توی فیسبوک درخواست دعا کردن برای خودشون، دوستشون و همسر و بچهش که در ترکیه پناهنده هستن و مشکلات مالی و همه نوع مشکلات و سختی ها دارن، و همچنین جنت عزیز برای شیرین که 4 تا بچه یتیم دارن و 2 تاشون عقب افتاده ذهنی هستن، خواستن دعا بشه که زندگیشون خداوند برکت بده. خداوند این عزیزان رو هم به حضورت میاریم، اونها عزیزهای تو هستن، تو خدای دردمندا هستی. خداوند از تو میخوایم که درهای برکتت رو باز کنی به روی این عزیزان و با حضور خودت به اونها آرامش بدی، در نام مسیح. آمین. خیلی ممنون. آمی. تشکر خیلی لویز از حضورتون. شما دوستان عزیز از اینکه با ما همراه بودید. تکرار برنامه رو میتونید فردا ساعت 3 بعد از ظهر به وقت ایران و همچنین چهارشنبه ساعت 3 بامداد به وقت ایران تماشا کنید. ضبط شده برنامه رو بر روی فیسبوک همراه با شما و یوتیوب سات 7 پاس. دوستان عزیز فردا شب هم در خدمت شما خواهیم بود با آقای کشیش کیوان و با موضوع مسیحیت و زایش آموزه ها. با ما همراه باشین. خدا نگهدارتون باشه. میشه رنگ آسمون زمینمون وقتی دستامون تو دست هم باشه، وقتی تو قلبای هر کدوم ما خوبی ها زیاد بدی ها کم باشه. میشه همراه شما پل بزنیم از سیاهی به سفیدی و امید، با خدایی که نگاهش به شماست میشه آسوده به خوشبختی رسید.